रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. افروز زحمت کشیدی تا اینجا آمدی. چه زحمتی داداش بلال؟ به من بگین حال مولا چطوره؟ فعلا بهتره. خدا رو شکر. آن راستی این پیشتون باشه. این چیه؟ یه مقدار پوله، بابا فرستاده. بهشون نگفتی که من به صدقه احتیاج ندارم؟ این چه حرفیه که میزنین داداش بلال؟ صدقه نداده، خواسته کمکتون کنه. من بهش نیازی ندارم. شما بهش نیازی ندارین؟ باید هزینه بیمارستانو بدین. من خودم یه فکری براش میکنم. یعنی از بقیه پول میگیرین ولی کمک ما رو قبول نمیکنین؟ از پدر دست و دلباز تشکر کن. همین که به یاد من بودن برام خیلی کافیه. چطور کافیه؟ شما دارین دست بابا رو رد میکنین. افروز بهت گفتم که من نمیتونم اینو بگیرم. داداش بلال، شرایط شما از ما پنهون نیست. افروز شرایط من از هیچکی پنهون نیست. واسه همینم خواهرت منو ول کرد و رفت. یعنی شما دارین تاوان اشتباهات آبجی رو میگیرین؟ اینطوری نیست. پس یه کاری بکنین، این الان پیشتون باشه، فکر کنین قرضه، بعدم بهمون برگردونین. من بهش نیازی ندارم، ولی اگه نیاز داشتم ازت میگیرم. باشه؟ باشه، هر جور خودتون راحتین. راستی ببینم گلزار کجاست؟ گلزار نمیدونم باز کجا رفت، اینجا نشسته بود. کیه؟ چرا گوشی تو جواب نمیدی؟ نمیدونم مامان، یه شماره ناشناس مزاحم میشه. خب یه بار جواب بده ببین کیه. خب اگه آشنا باشه بهم پیام میده. دخترم جواب بده، اگه مزاحم بود 4 تا فوش بارش کن. اگه نمیتونی فوش بدی بده من فوشش بدم، لااقل بفهمیم کیه. الو مامان. چی شد؟ مامان شما کجایی؟ کیه سارا؟ چرا جواب نمیدی؟ مامان مونا 3 روزه که بیمارستانه. شما نه گوشی من رو جواب میدی و نه به بیمارستان میای. بهم بگو که الان کجایی؟ کیه؟ دخترم سارا چیزی بگو. کیه؟ ای بابا، چی شد؟ کجا رفتی؟ چرا چیزی نمیگی دخترم؟ سارا، ای بابا، چی شد؟ گلزار کجایی؟ گلزار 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 مامان. گلزار چطوری؟ خوبم، شما چطوری؟ من خوبم. ببینم خواهرت خوبه؟ اون خوبه، اما مامان شما چرا نیومدین؟ کجا بودی؟ الان اومدم، نگران نباش. تو خوبی نه؟
سرین این چطور اتفاق افتاد؟ سر دختر من چه بلایی اومد؟ مامان اگه اون عمو به مونا خون نمیداد مونا میمرد مامان. خدا نکنه شما دوتا طوریتون بشه. این چه حرفیه که میزنی؟ انشالله زود خوب میشه. آره خوب میشه. خانم بالا سر بیمار حرف نزنین. این بچه به سختی تونسته به زندگی برگرده. لطفاً بیاین بیرون. سلام علیکم. علیک السلام. اینو بگیرین. این چیه؟ چرا برگردوندی؟ پولو ازم نگرفت. دخترم اوضاعش که خوب نیست. این وضعیت هنوز نتونسته غرورشو بشکنه. به زور کاری میکردی قبول کنه. خیلی تلاش کردم اما قبول نکرد. مونا چطوره؟ از قبل بهتره. قبل اومدن دیدمش. بفرما. اونیو که همه ی عمر فقیر و جلاد صدا میزدی چقدر آدم خودداریه. الان شدیداً به پول نیاز داره ولی پولو قبول نکرده. این یعنی دخترت تا الان داشته با یه آدم خوددار زندگیشو میگذرونده. این خودداریش بره به جهنم. این خودداریش بره به درک. دخترم تو زندگیش با اون آدم یه غذای خوب، یه تفریح درست حسابی نداشت. وقتی مرکز خرید میرفت مغازه ها رو با حسرت نگاه میکرد. اگه داخلم میرفت با گریه از اونجا بیرون میومد. احساس کمبود و عقده داشت چون آدمای دیگه بهتر از اون میخوردن و میپوشیدن. احساسات دخترش رو درک نمیکنه. نشسته از خودداری حرف میزنه. باشه بابا، اصلا خانوادگی تو آدمای خیلی پول دارین، ولی خودت حساب کن ببین کدوم خانواده است که تو خونهشون جنگ و دعوا وجود نداشته باشه. از یه طرف 90 تو بیمارستانه، اونم از دخترت. این حرفا رو ول کن آقا، به من ربطی نداره. موضوع اینه که ما داریم با بدبختی زندگیمون رو میگذرونیم. تو پولاتو میری واسه بقیه خرج میکنی؟ از خدا بترس خانوم، تو که همه چی داری. زندگی خیلی خوبی رو میگذرونی، خوب میخوری، خوب میپوشی، ولی با این وجود هنوزم ناشکری میکنی. و تو دختر، تو که با دوستات رفته بودی درس بخونی، این یعنی تو اون جلاد و بچه هاشو ملاقات میکنی. واسه همین از لحظه لحظهشون خبر داری. تو این خونه چه اتفاقی داره میفته؟ پدرش پول میفرسته، دخترش هم دردی میکنه، اونم با اون آدم خبیثی که دخترم از خونش با اشک و خون برگشته اومده. نکنه احساسات درون شما مرده؟ من به حسابتون میرسم. اون بدبخت تنهام داره به خاطر تو اشک خون میریزه. تو خوددار نه بلکه خودخواه هستی. تو اومدی اینجا که دخترتو ببینی یا باز با من دعوا کنی؟ حرف زدن و دعوا بمونه واسه یه بعد. تو حتی لازم ندونستی دخترم از خون من نجات پیدا کنه. آره، اون آدم دیگه با من و بچه‌هام ارتباطی نداره. منم نمیخواستم دخالتش بدم. یعنی اون آدم با بچه‌هام نسبتی داشت که بهش خون ادا کرد؟ آره نسبت داشت، چون اون دوست من بود. ببین بلال، این که بین من و تو نسبتی نیست دقیقاً به این معنی نیست که دیگه من مادر بچه‌ام نباشم. تو مادر بچه‌هام نیستی. بهتره این موضوع رو زودتر قبول کنی. اینطوری برای خودت هم بهتره. بگو ببینم خوشگله. یعنی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. تو چرا نمیفهمی؟ تو همه دنیا طلاق اتفاق میافته. پدر و مادر جدا میشن ولی بچه‌ها جدا نمیشن. کی میخوای بفهمی؟ بچه‌های ما جدا شدن. بقای طلاق دادن تو این بود که بچه‌ها رو دیگه هیچ وقت نبینی. سارا اینطوری برای خودت هم بهتره دختره نفهم. پس چرا به من زنگ زده بودی؟
اشتباه و کردم. چرا جواب نمیدادی؟ واسه اینکه وقتی بهت زنگ زدم تو جواب ندادی، بعدش فهمیدم خودم از همه بزرگتره. اونی که به داد من میرسه، نه توی که هیچ وقت نیستی سارا. وای خدای من، اصلا نمیتونم درکت کنم بلال. تو رگای اون بچه خونه منم هست. اینو میخوای چی کار کنی؟ حتی گروه خونی من و مونا با هم یکیه. حالا چی؟ مرسی مامان به خاطر بستنی. مامان بابا چرا در مورد مونا بهتون چیزی نگفت؟ حتما گوشی آنتن نمیداده. گوشیتون که در دسترس بود. خب تو کیفم بوده، حتما بی صدا بوده، برای همین نشنیدم. مامان چطور میتونین هم از ما دور بمونین و هم گوشیتون رو تو کیفتون بذارین؟ داشتم کار مهمی انجام میدادم، برای همین. شما وقتی خونه بودین که کاری نمی کردین. حالا چه کاری رو شروع کردین؟ یه کاری همینجوری. ولی معلمی که از این کارتون بهتر بود. شما بعد مدرسه مستقیم می اومدین خونه. یادتونه؟ معلمی رو به خاطر ما ول کرده بودین. چون شما میخواستین واسه ما وقت داشته باشین. پس این کار رو هم به خاطر ما ول کنین مامان. خب ببینم چی میشه. مامان یه چیزی بگم. این روزا شما و بابا درست جواب نمیدین. آقا داروها رو آوردی؟ برای خانم پرستار اینجاست. سارا، من باهات حرف مهمی دارم. لطفاً چند لحظه بیا بیرون. گلزار عزیزم، حواست به خواهرت باشه. من میدونم که میخوای چی بگی. اگه میدونی پس چرا از اینجا نمیری؟ من تا نفهمم دخترم کاملا خوب نشده از اینجا نمیرم. تو اونو دیدی، حالش هم خوبه. پس چرا از اینجا نمیری سارا ها؟ تا وقتی اون کامل خوب نشه من از اینجا اون نمیرم. حالش کاملا خوب شده. خودت که شنیدی دکتر چی گفت. تو بیمارستان بودن به معنای کامل خوب بودن نیست. بهش دارو تزریق میکنن و داره خوب میشه. یعنی تو خود دکتری؟ بودنت اینجا خیلی مهمه؟ ولی مادرش که هستم. مادر نسبت به دکتر بهترین درمانگره. دکتر جسمشو درمان میکنه ولی مادر روحشو. اونقدری که وجود مادر میتونه حال یه بچه رو خوب کنه، هیچ چیز دیگه نمیتونه اونو خوب کنه. این مسخره بازی رو تمومش کن. مسخره بازی؟ من که به انسان بودن تو هم شک دارم. تو همیشه یه آدم بی احساس بودی. برای همین احساس هر کسی برات مسخره به نظر میاد. ولی الان احساساتم من از دخترم برای یه لحظه هم نمیتونه دور کنه. فهمیدی؟ چرا این دختر هنوز برنگشته؟ مامان چرا جلوشو نگرفتین؟ چطوری مانعش می شدم؟ همین که گوشی رو جواب داد مثل طوفان پا شد و رفت. ما حتی نمیدونیم کی تماس گرفته بود. من کاملا مطمئنم اون جلاد و بچهش زنگ زده بهش. وگرنه چرا واسه تماس یکی دیگه مثل دیوونه ها پاشه بره؟ خب خانم، اگه اونجا رفته پیش بچه‌هاش بذار چند ساعتی پیششون بمونه.
اصلا لازم نیست. این مشورتت هم پیش خودت تو جیبت نگه دار. دخترم قرار زندگیشو بسازه، نه اینکه واسه اونا هی پاشه بره مادری کنه. مامان دوباره باهاش تماس بگیر. دخترم چند بار تماس گرفتم گوشیشو جواب نمیده. اگه اون رفته دیدن بچه هاش بیمارستان پس من خیلی خوشحالم. خدا کنه دیگه بر نگرده، از همونجا بره خونه خودش. خونشو میریزم. واسه من زبون درازی میکنه. زندگی یه دخترتو نابود کردی، حالا نوبت دومیه. من از زندگیم خیلی هم راضیم. منو قاطی دعواتون نکن. زبون اینو قطع میکنم. چیکار داری میکنیم؟ برو دیگه، برو تو اتاق. اینو زنده نمیزن. بس کن دیگه، چرا یهو دیوونه میشی؟ چرا به من میگی دیوونه؟ وقتی دشمن تو خونم باشه دیگه بیرون به دشمن چه نیازی دارم؟ آبت داداش، خیلی ازت ممنونم عزیزم. امروزم به خاطر من کارتو تعطیل کردی. این تعارفاتو بذار کنار. محل کار من همین نزدیکه. من همیشه از اینجا رد میشم. بگو ببینم دیگه نیازی به خون نداری؟ اگه به خون نیاز داشته باشم فکر میکنی بهت نمیگم؟ الان شده یه دوست خون. اوه، دوستی که بهتون مشورت میده ایشونه. حتما شما بهش گفتین که نذار مادر بچه‌هاشو ببینه، حتی اگه بمیره. سارا، حرف دهنتو بفهم دختر احمق. همین آدم بود که دختر تو رو نجات داد. همین بود که خون داد. ول کن داداش، تو هم واسه هر حرفی عصبانی میشی. ول کن این حرفا رو. برو بشین اونجا. برو. بازم خدا رو شکر که حداقل اونو دختر من میدونی. این حرفا رو ول کن. وقتی از بیمارستان مرخص شدین به من زنگ بزن. باشه؟ چند تا مصاحبه کاری برات دارم. باشه داداش، ولی از یه چیزی خیلی تعجب میکنم. تو خانم من گروه خونیتون یکیه، اما اخلاق اون با تو خیلی فرق میکنه. این اصلا قابل درک نیست. این از خلقت خداوند دیگه. همه مثل هم نیستن. متوجه شدی؟ اما به نظر من تربیتم خیلی مهمه. آره خب، فعلا با اجازه. ممنونم. مواظب باش. حتما. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مونا، خواهر عزیزم. گلزار، برو بیرون، میخوام با مامانت صحبت کنم. باز چی شده؟ یه بار منو میخوای از اتاق بیرون کنی، حالا هم بچه رو. تو نمیخوای آروم بگیری؟ تو میدونی من چرا آروم نمیگیرم سارا. بابا، شما چی رو از من پنهون میکنین؟ تو انقدر بزرگ نشده که همه چی رو بهت بگم. برو بیرون لطفا. اون هیچ جا نمیره، همینجا میمونه. تو داری اشتباهی بزرگی تو باید میکنی. صبر داشته باشی. من نمیتونم صبر کنم. منم نمیتونم صبر کنم. شما دوتا به هم بگین که چی رو دارین از من پنهون میکنین. لازم نیست گریه کنی، ساکت باش. هیچی نیست پسرم، همه چی درست میشه. شما دوتا دعوا میکنین بعد میگین هیچی نیست. من که گفتم ما دعوا نمی‌کنیم، ما فقط حرف میزنیم. خیلی خوب، تو همینجا بشین پسرم. بیا بیرون، کارت دارم. من همینجا میشم و هیچ جایی نمیرم. دارم بهت میگم که داری اشتباهی بزرگی میکنی دختر یه احمق. تو هر کاری دلت میخواد بکن، واسه من فرقی نداره. بابا، هنوزم میگین که داریم حرف میزنیم و دعوا نمیکنیم؟ گلزار، میخوای بدونی مامانت تو این مدت کجا بوده و چرا نمی اومده خونه؟ خیلی خوب بهت میگم. تو داری اشتباه تو میکنی. ساکت باش. تو هم باید با این واقعیت از این به بعد روبرو بلال، بشی. خواهش میکنم. من امروز نمیخوام تو صحبت کنی، فقط میخوام واقعیت رو بگم. پسرم خوب بلال. گوشاتو باز کن. مامانت از من جدا شده و دیگه نمیخواد با من زندگی کنه هیچ وقت. दुख सुख तो आते जाते हैं, मैं दुख ही क्यों झेला हूँ. पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ. कौन धरे अब कौन धरे अब कान है बात पुरानी. और
पे लिखी है। ओ, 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 مامان، یعنی بابا راست میگه؟ بشین. بابا بهت چی گفته بود؟ اینکه شما سرتون شلوغه و هفته بعد میایین. پس برو از بابات بپرس که اون قبلا راست میگفت یا الان راست میگه. نه خیر مامان، من با بابا حرف نمیزنم. یعنی واقعا شما نمیخواین با ما زندگی کنین؟ پسرم، من میخوام با شما دوتا زندگی کنم. اما بابا میگفت که شما طلاق گرفتین. آره، من نمیخوام با پدرت زندگی کنم، ولی میخوام کنار شما دوتا بمونم. مامان، شما چرا نمیخواین با بابا زندگی کنین؟ یعنی بابام بده؟ این حرفو من نمیتونم بهت بگم. شاید زمان بهت بگه. من زمانو نمیخوام. شما به من بگین مامان. من الان فقط اینو میتونم بهت بگم که نمیتونم با پدرت زندگی کنم. چرا مامان؟ چرا این ممکن نیست؟ من میخوام با هر دوتاتون زندگی کنم. عزیز مامان، این ممکن نیست. ممکن نیست. چرا مامان؟ شما چرا طلاق گرفتین؟ مامانا که همیشه با بچه هاشون زندگی میکنن. شما میدونین من تو مدرسه یه دوست داشتم، مامان و بابای اونم طلاق گرفته بودن. اون نهار نمیخورد، مشقاشم انجام نمیداد، هیچ وقتم تو کلاس نمیومد. معلم خیلی کتکش میزد. منم الان مثل اون میشم. چرا گریه میکنی؟ گریه نکن، مامانت که هست. مامان، الان خوشحال شدی؟ خودتو خوب نشون میدی و بقیه رو مقصر این عادت قدیمیته. گلزار، مامان لطفاً بمونید، نرید. گلزار بلش کن. نه خیر بابا، من نمیذارم. مامان نرو، لطفاً منو ول نکن. گلزار بهت گفتم بذار بره. مامان لطفاً. اون خیلی وقته که ما رو ول کرده. از بابات بپرس که مونا چرا کارش به بیمارستان کشید. چی؟ منظورت چیه؟ آهان، الان اینم از من میپرسی؟ حتما شیشه یه شیر رو درست نشستی یا با آب کسی فرا شیر درست چرت و کردی. پرت نگو سارا. تو نمیتونی واسه مریضی مونا منو مقصر بدونی. ادعای نگه داشتن بچه‌ها خیلی آسونه بلال، ولی نگهداری از اونا کار سختیه. تو چی آقا؟ چرا وایستادیم؟ اینجا مگه نمایشه؟ داریم حرف میزنیم، از اینجا بریم. این مردم چیزی به اسم شرم نمیدونن. تو شیر فاسد گذاشته بودی تو آشپزخونه، برقا هم رفته بود. منم فکر کردم شیر سالمیه. منظورت چیه؟ من هیچ شیر خشک اونجا نذاشتم. آشپزخونه رو تمیز کرده بودم. حتما چیز دیگه‌ای به مونا دادی. همه اینا تقصیر خودته سارا. تو میخوای منو به دام بندازی که بچه‌ها رو از من بگیری، ولی کور خوندی. من خوب بلدم که از بچه‌های خودم چطوری مراقبت کنم سارا. فهمیدی؟ هیچ وقت نمیخوای عوض بشی. مامان لطفاً منو تنها نذارین. مامان گلزار، من بدون شما نمیتونم زندگی کنم. مامان من میخوام با شما زندگی کنم. مامان لطفاً. گلزار داری چی کار میکنی؟ بلند شو. من به بابام میگم که اون باهاتون دعوا نکنه. بابا به مامان قول بدین که دیگه دعواش نمیکنید. بهش قول بدین. لطفاً نذار مامانم بره. مامان نرو. پسر دل نازک من، تو هم مثل بابات واسه هر چیزی احساسی میشی. بابات هم اینطوری پیش مامانت التماس کرد و به این فکر میکرد که همه عمر قراره باش زندگی بکنه، ولی اینطوری نبود. من دلمو قوی کردم، تو هم باید دلتو قوی کنی پسر عزیزم، چون دیگه مامانت پیشمون نمیمونه. تو هنوزم داری خودتو خوب جلوه میدی. همه زندگیت همین کار انجام بده. الان که این بچه است، ولی وقتی بزرگ بشه اینم چشاش باز میشه. مامان نرو لطفاً. مامان نذار مامانم بره. لطفاً نذار چی کار مامانم میکنی بره. پسرم؟ بابا خواهش گلزار، آروم میکنم باش. نذار مامانم بره. بابا من بدون مامانم نمیتونم. آروم باش پسرم. بابا نذار اون بره. گریه نکن عزیزم. بابا من مامانم رو میخوام.
مامان نگران نباشین، اون میاد. این آبو بخور. نمیخوام آب بخورم، ساکت شو. رو اعصاب من نرو. حرفمو بشنو دختر. اگه میخوای همه عمرتو اینجوری بسوزی، پس از اینجا گم شو. برو خونه همون دوست و رفیقت بمون. هر وقت دلت خواست میری دیدنش، هر وقت دلت میخواست میای اونور خودتو میندازی. تو خونه من این کارا نمیشه، فهمیدی؟ چون تو نه اون جلادو ول میکنی نه بچه هاشو. مامان جان لاغر یه بار ازش میپرسیدی که اون چه شده؟ من اصلا حوصله این ناز کشیدنا رو ندارم. مستقیم و روکراس حرفمو میزنم. ولش کن ملیه. مامانت فقط بلد نیش بزنه. فقط امروز نیست، عادت خیلی قدیمیشه. دخترم یه لیوان چایی واسم درست کن. چشم بابا. ماشاءالله دخترتون خیلی زود خوب شد. فقط امروز یه سری آمپول و دارو باید بهش بدیم. امروز که تموم بشه فردا میتونین ببرینش. ممنونم دکتر، واقعا ازتون ممنونم. خواهش میکنم. فعلا ممنونم. با اجازهتون. خداحافظ. تاکسی! بابا ما با تاکسی میریم؟ پس با چی بریم پسرم؟ موتورتون کجاست؟ موتور رو که فروختیم پسرم، بهتره فراموشش کنی. تاکسی! بیا عزیزم. صبح بخیر مامان. صبح بخیر دخترم. بیدار شدی؟ مگه چقدر خوابیده بودم؟ چی شده دخترم؟ حالت خوبه؟ الان بهترم. دارم تلاش میکنم مثل قبل زندگیمو بکنم. تو بشین، من برات آب میوه تازه درست میکنم. مامان برای دیروز معذرت میخوام. اب نداره دخترم، اب نداره. مامان من میخوام کار کنم. میخوام هر جور شده ذهنمو مشغول کنم. این شد حرف حساب. آفرین. حتی فکر میکنم باید از فردا دنبال کار بگردم. چند تا دوست قدیمی داشتم، باشون تماس میگیرم، شاید اونو کمکی بکنن. همه چی خوب میشه انشالله. فعلا من برات آب میوه میارم، بشین. گلزار، پاشو بریم پسرم. بابا کجا میریم؟ واسه یه مصاحبه کاری میریم عزیزم. دیگه دوست ندارم ریسک کنم عزیزم. میخوام هر جا که میرم شما رو با خودم ببرم. من باید مراقبتون باشم. پاشو عزیزم، زود باش. حاضر شو. آفرین به تو. میتونم بیام داخل؟ بله بفرمایید. سلام علیکم آقا. و علیکم السلام. آقا عابد با شما در مورد کار صحبت کردن؟ آره حرف زده بود. این رزومه منه آقا. بشینید لطفا. ممنونم ازتون. خوبه. ببینم آقا بلال، شما چایی میخورین یا؟ هیچ کدوم، ممنونم ازتون. راستی بگیم ببینم، تو خونتون کسی نیست از بچه ها مواظبت کنه؟
نه آقا، هیچ کس نیست. مشکل منم همینه. خب وقتی سر کار میاین این مشکلتون چی میشه؟ منظورتون چیه؟ منظورم اینه که بچه ها رو چی کار میکنین؟ بچه ها رو پیش خودم نگه میدارم آقا. تو دفتر؟ بله آقا. من مدیریت میکنم. کارو یا بچه ها رو؟ آقا شما مطمئن باشین رو کارم هیچ تأثیری نمیذاره. کارمو به موقع انجام میدم. از این لحاظ خیالتون راحت باشه. ببین آقا بلال، اگه بچه رو خونه بذارین و سر کار بیاین میتونیم با هم حرف بزنیم، وگرنه من متاسفم. باشه آقا، ممنونم. باشه عزیزم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی؟ تو سر کار نرفتی؟ مامان فقط امروز رو موندم. کی حوصله داره هر روز بره دفتر؟ که اینطور امروز هوا خیلی گرمه. آب سردم برام بیار. الان براتون میارم. هی سارا، خوابیدی دختر؟ بله مامان. خواب بودی؟ نه، چند دقیقه پیش بیدار شدم. واسط خبر خوب دارم. اون خبر خوب چیه؟ پیش خودم گفتم چرا الکی این در اون در دنبال کار بگردی. صبح زود پیش یکی از دوستام رفتم. اون توی شرکت خیلی خوبی کار میکنه. دوستم گوشیشو در آورد و فوراً با مدیرش حرف زد. وای گلوم خوش شد. دست درد نکنه. مامان بگو چی شد؟ چی جواب دادن؟ میخواستی چی بشه؟ تو برو با مدیرش ملاقات کن و خاله شمیمتم ببین و حرف بزن. الان؟ آره، روز هنوز تموم نشده. الان برو. مامان الان تا حاضر بشم و برم خیلی دیر میشه. میخوای فردا برم؟ کار که فرار نمیکنه. فردا برو. باشه. تنها چایی بخور و از مامانتم نپرس. الان براتون درست میکنم. ولش کن. میدونی چرا بین آشناها دنبال کار گشتم؟ چرا؟ فایده کار کردن با آشناها اینه که از تمام کارای این دختر میتونم با خبر بشم و سر در بیارم. چی کار میکنه؟ کی میاد؟ و اون جلاد ذره‌ای بهش اعتماد ندارم. اون احمق میخواد بچه‌مو بازی بده و تلاش کنه فکرشو تغییر بده. بچه‌ی منم که صاف و ساده است. مامان واقعا من باید بهتون آفرین گفت. مامان جان عزیزم خیلی عاقل و باهوشه. بیا این لیوانه ببر. چایی براتون میارم. شیرشو کم بریز. بابا چرا با دستاتون لباس میشوری؟ آخ پسرم، اول لباسو انداختم تو ماشین، منو برق گرفت. بار دوم انداختم تو ماشین، خراب شد و دیگه روشن نشد. ولی منم شکست رو قبول نمیکنم. با خودم گفتم امروز باید با دستام لباس بشورم. چون تو زندگی نباید از شکست بترسی پسرم، باید قوی باشی. فهمیدی؟ حالا یه کاری بکن، برو به خواهرت یه سری بزن، حالش خوب نیست، مواظبش باش. اون فکر میکرد با انجام کارهای خونه داره به من لطف میکنه. لباسا رو هم که درست نمیشست، فقط مینداخت تو ماشین و میآورد بیرون. وقتایی هم که برق میرفت من باید از ماشین درش میآوردم. فکر میکردم نمیتونه بشوره. بعدش هم که کلی ناز و اشوه و امر و مریضی و بهونه میآورد که ادامه لباسا رو نشوره. مگه بدون برق نمیشه لباس شست؟
السلام علیکم. ماشاءالله خوش اومدی. دخترم. علیک السلام. کار چی شد دخترم؟ مامان کارو گرفتم. مبارک باشه. خیلی خیلی مبارک باشه. ممنون مامان. این کارو به خاطر شما گیر آوردم. شما دوتا هم اگه 2 کلمه مبارکی بدین چیزی ازتون کم نمیشه. مبارک باشه دخترم. مبارک باشه آبجی. ممنون بابا. با این مدل تبریکتون اگه نمیگفتین که بهتر بود. من از خوشحالی کار پیدا کردن دخترم تو همه محل شیرینی پخش میکنم. مردم نمیپرسن دختر چرا خونه باباش اومده؟ چرا بچه هاشو نیاورده؟ از شوهرش خبری نیست؟ چرا طلاق گرفته؟ مردم برام مهم نیستن. بس کن شگفته. مردم با زبونشون اگه نیش نزنن حتما با نگاهشون میزنن. این خیلی خوشمزه است. بالاخره غذا درست کردن رو یاد گرفتین. مگه غذا درست کردن کار سختی بود؟ یه نودل دیگه بازش کردم، انداختم تو آبجوش، خودش درست شد. راستی داداش بلال، بیرونم برین، یکم تفریح کنین. مرد که همش نباید تو خونه باشه. بیرونم میریم، مگه نه گلزار؟ آره، من وقتی حوصله‌ام سر میره بابا انقدر منو بیرون میگردونه که خسته میشم. دستاتون چطوری زخمی شده؟ خیلی مهم نیست. بابا با دستاش لباسا رو میشوره. ماشین لباسشویی خرابه. रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.